اما افزایش قابل توجه قیمت گوشت و تشکیل صف‌های طولانی برای دریافت گوشت سهمیه‌ای بازتاب زیادی در شبکه‌های اجتماعی داشته است. همکارم بهروز صمدبیگی در همین ارتباط همراه ماست تا مروری داشته باشه برای این واکنش‌ها. بهروز، افشا شاید خلاصه ترین توصیف این باشه که کاربران توییتر به شدت عصبانی هستن از این موضوع. البته خب این باعث میشه که خیلی از توییت‌ها رو نتونیم اینجا مرور کنیم. اما به عنوان مثال زهر آیت اللهی میگه دولت ماهانه 3 کیلو گوشت یارانه‌ای با کارت ملی به مشتری که میتونه به ازای هر کیلو 30 تومن یعنی 30000 تومن پرداخت کنه میده. ولی مثلا 1 کیلو گوشت مجانی به کسی که نتونه 30 تومن رو پرداخت کنه نمیده. برای بهره‌مندی از یارانه باید حداقل پولی داشته باشی. بی شناسنامه ها بی کارت ملی ها که دیگه هیچ. کاربر بعدی توییت کرده سهمیه هر شهروند تهرانی ماهیانه 3 کیلو 500 گرم گوشت بر اساس کد ملی هر شخص است که قیمت آن به صورت روزانه تنظیم می شود. بعد میگه فلاکت جز اینه، تحقیر جز اینه، خفت جز اینه. یه ویدئویی هم بود که دعوا سر صف گوشت رو نشون میداد و خیلی بازتاب داشت و خیلی از کاربران هم سرزنش کردن اون افرادی رو که در ویدئو دیده میشدن و کلا کسایی که صف وای میسن. اما نعیم معتقده این که به مردمی که توی صف گوش وای میسن میگید بی فرهنگ و شکمبار و حریص، در واقع واضحه که هیچ فهمی از فقر ندارید. گوش واسه خیلی آرزو بود، حالا دیگه از محالاته. در جایگاهی نیستید که واسه مردم سبک زندگی تعیین کنید و گیاهخواری و قارچ و حبوبات توصیه کنید. درک ندارید، شرف داشته باشید. این نظر این کاربر بود. اما در آخر عباس کلاهدوز خبرنگار اصولگرا هم طرفداران دولت رو خطاب قرار داد و نوشته خبرگزاری دولت میگه حبوبات بهترین جایگزین گوشته. خدایی سنگ پای قزوین هم جلوی شماها کم رو حساب میشه.